خب در ادامه آموزش پریمیر میرسیم به قسمت شورتکات ها و کات زدن و اینا که ببینیم به چه شکل هست و بتونیم کاتامون رو انجام بدیم و یه اصطلاحی هم براتون توضیح بدم به نام راف کات که این اصلا چی هست، احتمالا زیاد بشنویدش. درود بر شما، به کانال ویدیو منش خوش اومدید. ما تو این کانال هر چیزی که مربوط به ساخت ویدیو هست، از فیلم برداری گرفته تا نورپردازی و تدوین و صداگذاری و جلوه‌های ویژه رو به شما آموزش میدیم و به مرور آموزشامون بیشتر و بیشتر میشه. اول اینکه برای اینکه کات بزنید شما نیاز به این ابزار دارید. این ابزاری که به اسم ریزر تول میشناسیدش یا حالا اسمش رو شنیده باشید، با شورتکات C زده میشه. ما حرف C رو اگر رو کیبورد بزنیم علامت ماوسمون عوض میشه، میبینید تبدیل به تیغ شد و هر جا کلیک کنیم اون قسمت رو برای ما برش میزنه. حالا برای اینکه برش گردونیم، چون اگر دوباره کلیک کنیم بازم کات میخوره، که بتونیم اینا رو حالا جابجا کنیم یا اون اضافی رو حذفش کنیم، حرف V رو میزنیم. V همون علامت ماوس است. اگر V رو بزنیم دوباره برمیگردیم به حالت عادی. پس ما بیش از هر چیزی موقعی که میخواید کات بزنید، تدوین اولیتون رو حداقل آماده کنید، اینه که با شورتکات های C و V این دوتا رو خیلی احتیاج دارید. یعنی دستتون روی دوتا دکمه باشه که هر جا نیاز به کات بزنید و با یه انگشتتون هم اسپیس بزنید. اسپیس میزنید، مثلا اینجا رو دیگه نمیخوام، اینجا میخوام کات بخوره، پس حرف C رو میزنم، اینجا هم کات میخوره و میام جلوتر، مثلا تا اینجا نیازش دارم، اینجا هم یه کات میزنم، دوباره C رو میزنم و در آخر V رو میزنم که برگردم به حالت عادی. حالا با یه دیلت این قسمت هم حذف میشه. حالا برای اینکه اینو بچسبونم اینجا، یا میتونم به این شکل بچسبونمش، یا اگر این فاصله بود دو کار میتونید انجام بدید. یا اینجا یه کلیک کنید، وقتی به این حالت در اومد دیلت رو بزنید، یا راست کلیک کنید ریپل دیلت بزنید. هر دوی اینا یه کار انجام میده، هر کدوم که راحت تر بودید. اگر خواستید با کیبورد بزنید، یه کلیک کنید انتخاب بشه اون فضای خالی و دیلت رو بزنید، این کار انجام میشه. اگر هم نخواستید میتونید راست کلیک کنید مثل این قسمت ریپل دیلت بزنید و کاتاتون میچسبن به هم دیگه. وقتی که شما یک تدوین اولیه آماده میکنید، یعنی یه سری کاتا رو میچسبونید به هم دیگه، اضافه ها رو میریزید دور، یه چیز حدودی آماده میکنید، به این قسمت میگن راف کات. به اندازه که فقط بدونید کلیت کارتون میخواد به چه شکل در بیاد. وقتی که این کار رو انجام دادید میگید اصطلاحاً راف کات ما آماده است. بعد یه خروجی حالا کم حجم یا با کیفیت متوسط میگیرید و اینو حالا به اون کارگردان یا کارفرما یا هر کسی که حالا باش کار میکنید یا حتی برای نظرخواهی از دیگران نشون میدید که ببینید کلیت کارتون درست در اومده یا نه. خب یه مسئله دیگه هم که اینجا ممکنه نیاز بهش پیدا کنید اینه که من وقتی که اینو میارم این قسمت، اگه بخوام مثلا این نزدیک بذارمش، یه فاصله خالی میخوام این قسمت بذارم، این خودش میاد میچسبه، ممکنه اذیتتون کنه یه وقتایی. برای اینکه کنسلش کنید این حالت بهش میگن اسنپ، حالت آهنرباییه. این علامت آهنربا رو اگر غیر فعال کنید یه اون حالت از بین میره و میتونید خیلی دقیق بچسبونید. ولی حواستون باشه اگر اضافه بیارید برش میزنه، نمیشینه روش. بعضی نرم افزارا مثل داوینچی وقتی که میذاریدش میشینه روش، یا مثل فاینال کات میشینه رو اون قسمت و اگر بکشیده شیور جای این کلیپ هنوز مثلا این ادامه رو دوباره میتونید ببینیدش. ولی پریمیر این شکلی نیست، وقتی که بکشید روش کاملا این قسمت رو برش میزنه، یعنی دیگه قابل بازگشت نیست مگر اینکه به این قسمت بکشیدش. خب پس الان دیدید که غیر از کات زدن، این گوشه های اینا رو وقتی که میکشید میتونید ویدیوتون رو کات بزنید، یعنی از اول و آخرشون کم و زیاد کنید. این کارم میتونید انجام بدید. الان فکر کنید راف کاتمون رو زدیم، پروژمون تا حدودی آماده است. حالا میخوایم اینو سیو از بگیریم یا سیوش کنیم. چیکار باید کنیم؟ فایل، سیو. اگر تا حالا سیو نکردید سیو رو بزنید. اگر سیو از دارید، یعنی میخواید مثلا یه کپی دیگه از این پروژه داشته باشید، سیو از رو میزنید که ما قبلا اینو سیو کردیم، حالا اینو مثلا میذاریمش سکند، یعنی دومی. خب پروژمون سیو شد.
حالا یه توضیحی که براتون دارم اینه که موقعی که راف کات میزنید از پروژهتون سیو ازهای مختلف بگیرید، فقط شماره بزنید براشون. این برای اینه که اگر یه زمانی اشتباه کردید، چون الان شروع کارتونه و میخواید که امکان برگشت هم براتون وجود داشته باشه که حداقل اگر یه بخش زیادی از یه پروژه رو انجام دادید بعد یهو به مشکل نخورید، اینه که یه سیو از بگیرید، شماره بزنید که بتونید حداقل اگر یه جای خراب شد و دیدید نمیتونید برش گردید به حالت اول و سردرگم شدید، حداقل از سیو ازهای قبلی تا جایی که ازش سر در میرید و میرید مثلا از یه جای این اتفاق افتاد، یه سری فایل از دست رفت و نفهمیدم که اینا کات شدن و یا کپی کردم تو حافظه‌مون یا کات کردم تو حافظه‌مون، بعد یادم رفت کنترل وی بزنم دوباره مثلا یه کپی دیگه گرفتم، خب اینا تو حافظه دیگه پریدن دیگه، اون کاتایی که قبلا زده بودید. این اتفاق برای بعضیا میفته موقعی که شروع کارشونه، یادشون میره مثلا پیستش کنن اون تیکه ها رو، بعد دوباره میان یه کات یا کپی دیگه میگیرن، بعد اونی که تو حافظه رفته دیگه کلا از بین میره و آخرین چیزی که کپی کردید فقط اون براتون میمونه. البته برای اینم راههایی هست، اونم بعد تو ویندوز یه سری چیزا هست که کمکتون میکنه. البته فعلا وقتش نیست، موقعی که حرفه‌ای شدید بعد از این قابلیت ها استفاده کنید. فعلا بهترین کار اینه که از پروژهتون هر از گاهی مثلا تا یه جایی که پیشرفت کردید خیلی راحت یه سیو از بگیرید، فقط یه شماره آخر پروژه بزنید که ترتیبش رو بدونید. البته بعدا هم میتونید مثلا بفهمید که از کدوم فایل مثلا جدیدتر، کدوم فایل قدیمی‌تر از تاریخ رکورد فایل ها، ولی بهترین کار اینه که شماره بزنید دیگه، خودتون رو تو دردسر وقت گیر نندازید که بفهمید کدوم زودتر سیو کردید کدوم دیرتر سیو کردید. گرچه پریمیر به صورت پیش‌فرض یک فولدر آتو سیو هم داره، مثلا اینجا که من سیو میگیرم خودش به صورت پیش‌فرض هر 20 دقیقه تو اینجا براتون آتو سیو میگیره، اینا هم داره ها، نگران اون قضیه نباشید، ولی بهتر خودتون بگیرید که میزان پیشرفت پروژه هم دستتون باشه که کجا تا چه حدی جلو رفت، تا کجا بود سیو از گرفتید، این یکی تا کجا بود، و حتی میتونید تو ادامه اسمش هم بنویسید مثلا تا سکانس فلان، تا فایل فلان ویرایش شد. اینطوری وقتی که نگاه فایل هم میکنید اسمشو میبینید هم خیلی راحت میتونید بفهمید که تا کجا پیشرفت کردید. پس ما تا اینجا یاد گرفتیم که چطور کات بزنیم و جابجا کنیم فایل ها رو. یه ابزار دیگه هم داریم که با حرف شورتکات آ میاد، یعنی اگر آ رو بزنیم رو کیبورد یا همون A میتونیم این لاین ها رو با هم دیگه جابجا کنیم. اینم یه شورتکات خیلی مهمه که بهتره باش تمرین کنید، فایل زیادی بریزید توی پروژهتون، تو لاین های مختلف هم بذاریدش. الان ببین مثلا من اینو میذارم لاین بالاتر، اینو میارم پایینتر، بذار اسنپ رو روشن کنم که دیگه اتفاق نیفته. اسنپ خاصیتش برای همین قسمت است که اشتباهی کات نکنید، چون یه فریم ممکنه کارتون رو خراب کنه. مثلا همین قسمت که دیدید اضافه این صدا کات شد. خب برای اینکه بتونم مثلا الان من بخوام اینا رو جلو ببرم، خب اینا میبینید یه سری فایل جلومو گرفته، این صدا اینا نمیذاره همه رو ببرم، ولی اگه بخوام همه رو با هم دیگه جلو ببرم، مثلا یه فضایی رو باز کنم یا از این قسمت اینجا که کلیک کنم دیگه از این قسمت به بعدش به سمت راست، یعنی جلوی تایملاین باز میکنه. مثلا از اینجا بخوام اینجا کلیک میکنم اینجا میبرم، حرف وی رو که بزنم برمیگردم به حالت عادی. میبینید که مابین اینا جای پلان های دیگه رو برای من خالی کرد که بتونم اینجا مثلا یه پلانی رو اضافه کنم. اون حالت تدوین خطی و غیر خطی که بهتون میگفتم تو قسمت اول که تو نوارای قدیمی امکان مثلا همچین حالتی وجود نداره که نوار رو ببری مگر که بذاری، که اونم باز جای بریدگی مشخصه و تو تصویر میفته و حتی ممکنه تو دستگاه گیر کنه. اینجا دیگه اون مشکلات دیگه نداره، شما به صورت دیجیتالی خیلی راحت میتونید وسط این ویدیوها، وسط این کاتا یه فضا باز کنید، چیزی که میخواید اضافه کنید و دوباره بچسبونیدش به هم دیگه. این حالت بهش میگن تدوین غیر خطی. قدیما که میخواستن انجام بدن رو نگاتیو، واقعا کار وقتگیری بود که نگاتیو رو پیدا کنن اول زیر نور، بعد برش بزنن، اونم برش هم باید خیلی دقیق باید میزدن با اون قیچیا و چیزای مخصوصی که داشت. از اون قسمت دقیقش اگر یک ذره این ور اون ور بزنن ممکنه کارشون رو خراب کنه و اون پلان کلا از دست بره یا اون فریم رو کلا از بین ببرن، که ممکنه فریم خیلی مهمی هم باشه، مثلا مسئله صحنه اکشن که در حد چند فریم بیشتر نیستن ممکنه کار رو خراب کنه. پس اینجا خیلی راحت میتونید
یه فضای کاری اضافه باز کنید، پلان‌های مهمتون رو اضافه کنید یا چیزایی که مورد نیاز هست و دوباره بچسبونید به هم دیگه. با یه ریپل دیلت خیلی ساده اون قسمت باز میشه و کارتون انجام میده. حالا یه وقتایی هست شما صدای یه ویدیو رو نمیخواد. الان ببینید مثلا این ویدیوها صدا ندارن. خب ما صدای اینا رو نیاز نداریم. چجوری صداشو حذف کنیم؟ یه راست کلیک آن لینک. اگر اینو بزنیم دیگه صدا از تصویر جداست. اما اینا هنوز با هم دیگه لینکن. حالا اینا مثلا صداش خرابه، میخوام اینم حذف کنم. فرض کنیم تعدادشون هم زیاده. این صداش خرابه، میخوام حذف کنم، اینم همینطور، اینم همینطور. خب خیلی سخته من بیام دونه دونه راست کلیک کنم آن لینک بزنم. این یکی برای همین. این ابزار کلا برای همین حالته که تکی انتخاب کنه. ویدیوها با هم دیگه لینک هم بدون که لینکشون رو خراب کنه. کلیک میکنه روشون، یعنی آن لینکشون نمیکنه اگر کلیک کنید، مگر اینکه کاری انجام بدید. حالا مثلا من اینو نمیخوام، اینم نمیخوام به فرض. خب دوباره این ابزار رو برمیگردم سر جاش. ببینید این سر جاشه، کلیک کردم روش ولی آن لینک نشد، فقط در حد این که صداشو فقط انتخاب کرد یا تصویرش انتخاب کرد. این یکی رو مثلا من تصویرشو نمیخوام، صداشو میخوام، اینو دیلیت میکنم، صداش برام میمونه، صداشو مثلا میذارم زیر این یکی، اندازش میکنم. اینجوری هم میتونید صداها رو بین تصاویر جابجا کنید. حالا بعدا پروژه واقعی انجام بدیم که کارکرد اینا رو هم تو کار اصلی و واقعی هم ببینید. خب به سطح پیش‌فرض اینو فعالش میکنیم که بتونیم صدا و تصویرامون رو با هم دیگه جابجا کنیم. حالا یه وقتایی هم هست که اشتباهی آن لینک کردید یا اصلا یه صدای دیگه گذاشتید زیر این صدا، مثلا مال این یکی، اینو دیدید جابجاش کردم، صدای یکی دیگه رو گذاشتم. حالا میخوام اینا رو با هم دیگه لینک کنم. دوباره راست کلیک لینک، تمام. دوباره اینا با هم دیگه لینک شدن. این دوتا هم آن لینک بودن، دوباره میتونم لینکشون کنم با هم دیگه. شما حتی میتونید دو سه تا صدا رو با هم دیگه هم حتی لینک کنید. حالا مثلا صدای اینو آن لینک میکنم، میذارم زیر این صدا، ستاشو با هم دیگه انتخاب میکنم. اولی آن لینک میزنم که اون حالت قبلی لینکی که با این یکی از در بیاد و دوباره لینک رو میزنم. الان هر ستا با هم دیگه لینک شدن. این حرکت ها رو میتونید انجام بدید. اینا برای شروع کارتون لازمه این ابزارها رو بدونید، باهاش تمرین کنید، ویدیوهای مختلف رو بیارید، این کارا رو انجام بدید، سعی کنید به صورت ذهنی یه پروژه رو اصلا ادیت کنید. چند تا فایل هست، همین فایل آموزشی و ابتدایی پریمیر بیارید، اینا رو با هم دیگه ادیت کنید، این کارا رو روش انجام بدید تا وارد پروژه های واقعی بشیم و بتونیم یه پروژه خوب بسازیم. خب اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید و اگر آموزش‌های کانال رو میپسندید کانال رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو بزنید تا نوتیفش براتون بیاد. با ما همراه باشید تا آموزش بعدی.